مسئله دیه است. اگر یک کسی یک زن و شوهر را کشت، دیه زن 1000 دینار طلاست، دیه مرد 1000 دینار طلاست، دیه زن 500 دینار طلاست. خب چه فرق میکنه؟ این انسانه، اونم انسانه. چرا این دیهش نصفه؟ این دشمنا که اساسش شیطانه و ابلیسه تشکیک میکنه، میگه خب چرا اینجوره؟ خب این زن و شوهر که کشته شدن، یعنی کسی اگه عمدن کشت یا عمدن هم نکشت، وقت دیه گردن عاقل است. 1000 دینار دیه مرد، 1000 دینار طلا، 500 دینار دیه زنه. خب اما وقتی که از نظر دینار پول اقتصاد، از نظر اقتصادی حساب کنید، این خانواده که ازشون یه زن و شوهر کشته شد، کسای مرد، شوهر، کسای زن، بچه های اینها، این خانواده از نظر اقتصادی چی ازشون کم شده؟ از مرد که کشته شده چند برابر زن بیشتر کم شده تا از زن که کشته شده. این زن و شوهر بودن دیگه. وقتی که زن شوهر داشت، خرجش چی بود؟ خرجای متفرقات که اگه میکرد. وقتی که کشته شد، اون خرجای متفرقات رفت از بین. اما وقتی که شوهر کشته شد، چی کم شد از این خانواده؟ یکی خرجایی که شوهر بر خودش میکرد، یکی خرجایی که شوهر بر زنش میکرد. پس در دیه اگه خدا کمترم قرار داده بود، باز عدالت بود. اما خدا احترام کرده زن را، نخواست کمتر نصف قرار بده.